درود، اینجا آژانه. خیلی خوش اومدید. خطر یکی از مشهورترین رپرها و البته گنگسترهای آلمانه که تونست سرقت بزرگی رو انجام بده. سال 2009 توی آلمان حدود 120 کیلوگرم طلا رو از ون حمل طلا سرقت کرد به همراه تیمش با یک برنامه کاملا دقیق و با جزئیات که حالا اون صرفا بخشی از زندگیشه که بخش منفیش هم طبیعتا هست، اما اون چیزی که ارزشش رو بالا میبره برای بررسی کردنش اون تضادهای شخصیتیش و زندگی خاصی که این آدم داشت، اون فراز و نشیب هایی که توی زندگیش تجربه کرد که نهایتا از اون یک گنگستر ساخت، ولی در عین حال یه وجه از شخصیتش هم کاملا هنرمند بود و خب کارهای بزرگی تو عرصه هنر کرد. ژیبار حاجبی 26 دسامبر 1981 به دنیا اومد توی سنندج ایران و حالا مونده تا تبدیل به خطر بشه. از یه خانواده سطح بالا از لحاظ فرهنگی هم به دنیا اومد، یعنی پدرش اقبال یک هنرمند کار درست و با ارزش بوده که میگه اصلا این سمفونی برگزار میکرد. توی فیلمی هم که فاتح آکین بر اساس زندگی ساخته، فاتح آکین یکی از کارگردانای خیلی خوب ترک آلمانه و فیلم های خیلی خوبی هم داره، پیشنهاد میکنم ببینید، سینمای جالبی داره. تو اون هم همین رو بازتاب میده و زمانی این حالا به دنیا اومده که تازه تو ایران انقلاب شده، وضعیت اصلا وضعیت خوبی نیست و اینم کلا تو زندگیش همیشه این رو تلاش کرده نشون بده، حالا به درستی یا به نادرستیشون حالا یه بحث دیگه است. اینکه همیشه کرد بودنش باعث شده دوچار مشکل بشه. میگم حالا اینکه این حرف درسته یا نه، اینکه واقعی هست یا نه، اون حالا میشه جدا بررسیش کرد، ولی کلا این هویت کردیش رو خیلی پررنگ نشون داده تو زندگیش که تا این حد خیلی عالیه، ولی یه جاهایی هم سعی کرده کمی‌ها و کاسی‌هاشو بندازه سر این که مثلا بقیه آقا من خوب نیستن. حالا این بیشتر به آینده مربوط میشه، ولی به هر حال تو اون سالها که میدونیم تو منطقه کردستان چه وضعیتی بود، اینا هم جزو کسانی بودن که داشتن اذیت میشدن، خصوصا چون پدرش اقبال از موزیسین های مهم منطقهشون بوده. خب بیشتر رو اینها فشار وجود داشت و حتی تو اون فیلم هم هست که حمله میکنن، بهشون آسیب میزنن. البته منبع اصلی این ویدیو مقاله ای از اشپیگل، ولی خب حالا مستندایی که ساخته شده راجبش، مقالات دیگه هم ازشون استفاده کردم که کامل بشه این موضوعات. و به همین خاطر پدر و مادر ژیوار نمیتونن این وضعیت رو تحمل بکنن و همون دهه 80 میلادی، زمانی هم از که دیگه جنگم شروع شد و اصلا شرایط قابل تحمل نیست، پا میشن میرن عراق و توی منطقه اقلیم هم ساکن میشن. خب میدونیم دوره صدام که اصلا وضعیت کردها خیلی بدتر بود و صدام خیلی اینها رو سرکوب میکرد. این باعث شده بود که اونا اصلا به ایران رو بیارن. در نتیجه اینا هم زیر فشارهای صدام بیشتر و بیشتر اذیت میشن، حتی تو یک دوره پدر مادرش رو زندانی میکنن و حتی خودش هم که بچه بوده میگه من 3 ماه زندانی شدم تو حومه بغداد و خیلی دوره سیاهیه براش. کسی که از 9 سالگی شروع کرده بود پیانو یاد گرفتن، حالا به خاطر مسائل ایدئولوژیک و مسائل نژادی اینجوری داره اذیت میشه. بچه هم از هیچ تقصیری هم تو این موضوعات نداره دیگه. این میشه که دوباره شروع میکنن خانوادگی برن برای پناهندگی و این بار سر از آلمان در میارن و توی یک منطقه‌ای به اسم بروسربرگ ساکن میشن، جایی که خودش توضیح داده بیشتر خانواده های دیپلمات، خانواده های ثروتمند اونجا سکونت داشتن و کنارشون هم پر بود از خانواده های مهاجر فقیر و این خیلی ما رو اذیت میکرد. این مثلا اینکه ما هر ماه باید کمک‌های مالی رفاهی میگرفتیم از دولت و بچه‌های اونها در ناز و نعمت بودن. میگم مثلا بحث این نیست که آیا اونا حق دارن اینا حق دارن، اونا بذاریم کنار، این بحث صرفا توصیفه. وضعیت اینجوری بوده، یه بچه 10 ساله 12 ساله خودش رو اینجوری داره تو این وضعیت میبینه. این میشه به جای یه سری دیگه از بچه‌ها که مثلا برن درس بخونن، بهتر بشن، ترقی بکنن، این دقیقاً نقطه مقابلش رو میگیره. میگه من میرم به سمت انتقام. حالا شما به من میگید آشغال، به من میگید خارجی، من میام که انتقام خودم رو از شماها بگیرم، از جامعه آلمان. و از همون سنین نوجوانی دیگه میفته تو کار خلاف. حالا درس هم میخونده و تحصیلش رو هم ادامه میده، ولی کار خلاف رو جدی میگیره، دائما تو زد و خورد بوده. اون بخش گنگستری وجودش دقیقا از همین بره خیلی اوج میگیره و دیگه کار به جایی میکشه. به 2005 که میرسه این تبدیل شده بوده به یک دلال مواد میفروخت کامل تو آلمان جاهای مختلف و پلیس میفته دنبالش
و جیبار مجبور میشه فرار بکنه، میره به سمت لندن چون اونجا اقوامی داشتن، میره پیش اونا زندگی بکنه. هدف اصلیش همین بود که بره اونجا تحصیل بکنه. یه رشته‌ای رو انتخاب کرده بود توی دانشگاه متروپولیتن که فکر میکرد میتونه اون علاقه‌ای که به موسیقی داره رو تو این پی بگیره. رشته‌ش هم مربوط میشد به تجارت موسیقی، مدیریت کسب و کاری که مربوط به موسیقی باشه. جالبه دیگه، چون ادامه زندگیش دقیقاً یه بخشش تو همین حوزه است. ولی ادامه تحصیل نمیده، چرا که میگه همش تئوریه، من میخوام عملی اون امپراتوری موزیک خودم رو بسازم. این چی اصلا دنبالش نمیکنه و قطع تحصیل میکنه، ترک تحصیل میکنه. دوباره به کار خلاف برمیگرده و در ادامه به آلمان هم برمیگرده. اتفاقی هم براش نمیفته. حالا جزئیات اون پرونده طوری بوده که یا این اشتباهی فکر میکرده پلیس دنبالشه، مثلا احساس خطر میکرده، یا به هر حال در کل اتفاقی براش نیفتاد. وقتی برگشت آلمان 2007 حدوداً، با یه سری کارهای خلاف و فروش مواد و اینجور چیزا پول جمع میکنه و تصمیم میگیره اولین آلبوم رپ خودش رو منتشر بکنه، چون فهمیده بود اون شخصیت خیلی گستاخ و جسور و بی‌پرواش مناسب رپ هم اون موقع توی کشوری مثل آلمان داره تبدیل میشه به یک صنعت مینستریم و جریان اصلی. یعنی مثلا رپی که تا یک دهه پیشش زیرزمینی بود، حاشیه‌ای بود، خیلی بهش توجه نمیشد، مثل الان ایران دیگه دقیقاً تازه داره میشه جریان اصلی و کنسرت میتونن بذارن و چیزای دیگه. و این هم دقیقاً تو اون بر هست که ظهور میکنه. سال 2007 موفق میشه با همون کارهای خلاف پول جمع کنه و آلبوم اولش رو به اسم الن اوردر بده و اصلا لیبل کمپانی خودش رو هم راه میندازه AON Records. ولی انقدر همین آلبوم اول با اسم هنری خطر در مورد مسائل خشونت آمیز بوده، در مورد جنگ مسلحانه و زدن آدما و اینجور چیزا، که دپارتمان فدرالی که تو آلمان مسئول بررسی رد سنی آثار بوده این رو غیر قانونی و غیر مجاز اعلام میکنه برای نوجوانا. میگن اصلا نباید نوجوانا همچین کاری رو بشنون چون پر از ترویج خشونته. یعنی از همون اول محکم کارش رو تو این حوزه آغاز میکنه، پیوند هنر و کارهای گنگستری. ولی چیزی که باعث شد تو همون سالها 2007-2008 خطر بشه یه آدم متفاوت توی عرصه خیابونی و موسیقی آلمان، این بود که برعکس خیلی از رپرها که ما نمونه‌های داخلیش هم داریم، دائما دارن ادا در میارن. طرف مثلا از اوناست که آب پرتقالش 10 دقیقه دیر بشه حالش بد میشه، ولی در ظاهر سعی میکنن خودشون خیلی گنگستر و خیلی داشمشتی و ما تو خیابون بزرگ شدیم و اینجوری نشون بدن. تو کشورهای دیگه هم هستن اینجور آدمایی که قلابی ان، واقعیتشون رو نشون نمیدن. ولی خطر دقیقاً همونی بود که میگفت. یعنی مثلا یه موردش هست، چون این خیلی زود رشد کرد بعد این آلبومش، تونست کنسرت برگزار بکنه، تو کنسرتاش درگیر میشدن، محافظاش مست می اومدن، با تماشاچی‌ها دعواشون میشد. بعد از فیلم ها این رو دعوت کردن که برای فیلم ها بخونه، شهرتش بیشتر شد، برای رادیوها میخوند دیگه. مثلا یکی از مواردی که اوج خشونت این آدمو نشون میده، به خاطر یکی از فیلم هایی که کار کرده بود دعوت میشه به لس آنجلس و اونجا مربوط به همین کارهای فشن پلی بوی بوده. یه مدل پلی بوی هم اونجا حضور داشته. تنش میخوره به این و یه درگیری پیش میاد و اونجا خطر با مشت میزنه و دماغ اون مدل رو خورد میکنه و میندازنش زندان توی لس آنجلس. این هم یه وثیقه $50,000 جور میکنه و میذاره و از اون بازداشتگاه لس آنجلس میاد بیرون، ولی قرار بوده محاکمه بشه و نباید از امریکا خارج میشده. منتها این خودش رو میرسونه به مرز امریکا مکزیک و از طریق مکزیک کلا فرار میکنه و میاد اروپا و برمیگرده آلمان. خب اینا اخبارش پخش میشد، کسی که داره ستاره میشه همزمان یه همچین حواشی هم دورش به وجود میاد دیگه، میشه سوپر استار تو جامعه رپ و گنگستر و اینها. توی همون محله بروسلبرگ که زندگی میکرد از همون ابتدا، نوجوانای محل این رو میپرستیدن، واقعا این ستایشش میکردن، شده بود الگو برای اونها و این خیلی پلیس آلمان رو ناراحت میکرد که همچین کسی که دلال موادم هست این قدم خشنش، نوجوانای آلمانی اینو کردن الگوی خودشون. قبل از رسیدن به سال 2009
این یه موزیک ویدیویی میده بیرون، یکی از آهنگاش رو به صورت موزیک ویدیو منتشر میکنه. کلا موزیک ویدیو زیاد داده بود، دائما هم ماشینای لوکس و دخترای خوشگل و انواع چه میدونم سیگارای گوناگون و لباسای برند و اینا رو می آورد. این چیز خودش رو مثلا می‌خواست خیلی خودش رو شیک و پولدار نشون بده. ولی این موزیک ویدیو که خیلی سر و صدا پا کرد، یه شمه‌هایی رو داشت نشون میداد از کاری که قرار بود در ادامه بکنه، اون سرقتی که می‌خواست 2009 انجام بده و خودش میگه من برای آلبوم دومم نیاز به یه پول خیلی بیشتری داشتم و پولم نمیرسید، تصمیم گرفته بودم یه همچین سرقتی رو انجام بدم. این خیلی از لحاظ مثلا هنری میشه چیزش کرد، بررسیش کرد، یعنی یک پرفورمنسیه در اصل. میدونید اینکه طرف موزیک ویدیو میسازه، یه مدلی سرقتی رو توش انجام میده، حالا یه بخشایش رو، یه تیکه هایش رو به یک شکلی، بعد چند ماه بعد میره اون رو به صورت حرفه‌ای تر انجامش میده در دنیای واقعی. این هم یه سرقت چیز منفیه، هم میگم از بعد هنریش پرفورمنسی بوده. این مثلا تو بعضی هنری خیلی میتونه نکته خاصی باشه برای خودش. این که میگم شخصیتش خیلی متضاد بوده و میشه روانش رو از زوایای گوناگون بررسی کرد، دقیقاً منظورم همین بخشای شخصیتیش هست. این موزیک ویدیو رو میده، سر و صدای خورده به پا میشه، ولی خب کسی نمیدونست که این قراره چی کار بکنه. اینم شروع کرده بود به تیم سازی. در مورد اینکه چند نفر رو آورد برای خودش که یک تیم بسازن، دو جور روایت هست دیگه. یه عده میگن این تا 5 نفر بود، یه عده میگن جمعاً آینی با خودش، بعضیا میگن تا 7 نفر بود، ولی بیشتر گفتن که 4 تا همدست داشت، سرجم 5 نفر بودن که شروع کرده بودن به برنامه‌ریزی که آقا ما چطوری میتونیم یه سرقت بزرگی انجام بدیم و پول خوبی بزنیم به جیب. حالا ماجرای سرقت چی بود؟ خب توی گروه اینها یک مرد آلمانی الاصل نورنبرگی هم بود، چون همشون آلمانی نبودن دیگه، خود این که اصلا ایرانی الاصل بود، یکیشون ترک بود، بقیه حالا آلمانی بودن. این مرد 50 خورده ساله به اسم دونالد، خودش اصلا سارق بود، بانک زده بود دهه 90، گروگانگیری کرده بود، زندان رفته بود، قشنگ این کاره بود، خیلی هم چاق بوده، حدوداً 200 کیلو میگم بوده. این با یک جواهر فروشی، در واقع خرده فروشی جواهرات و طلا ارتباط داشت، مورد اعتماد پرسنل اون جواهر فروشی بوده. یک جواهر فروشی توی نورنبرگ بود که هم جواهرات میفروخت، هم تو کار تجارت فلزات گرانبها بود. مثلا طلای با خلوص بالا رو میگرفت، تجارت میکرد، میفرستادن توی پالایشگاه ها، مثلا با لابراتوارهای دندانسازی و اینها قرارداد داشتن، از این کارا میکردن، هم بخشای زینتی و اینا، هم کارهای از این قبیل. و یکی از بزرگترین خرده فروشی های سرتاسر آلمان هم بود، یعنی خیلی پول زیادی این را جابجا میکردن اینها. این دونالد میگه که آقا من با اینا در ارتباطم و این میتونه یه گزینه خوب باشه. گفته شده که از طریق استراق سم، یعنی دائما یعنی جاسوس اینها بوده این دونالد، گوش میکرده ببینه اینا چی قراره بکنن، فردا چی میشه، پس فردا چی میشه، تا اینکه متوجه میشن اینها قراره 15 دسامبر یک ونی حدود 120 کیلوگرم از همون طلایی که اینها تجارت میکردن رو ببره به مرکز اون پالایش فلزات توی فورتسهایم که جزو اون مراکز تصفیه طلای آلمان هم بوده، تحویل بده. و چه فرصتی بهتر از این که ما بتونیم کارمون رو انجام بدیم. حتی برخی گفتن اصلا اون مغز متفکر این عملیات بوده خود اون دونالد بوده، ولی خب قطعا رهبریش بر عهده خطر بود، چون از اینجا به بعدم تمام کارها اصلا بر عهده اون بود. سر اینکه دونالد چقدر نقش داشت حالا بحث‌های مختلفی هست. در کل برنامه این میشه که اینها ساعت 10 صبح از طریق اون جاسوسی که کرده فهمیدن ون مرسدس اون حمل طلا قراره از اتوبان A81 نزدیک بن رد بشه. اینا هم شروع کردن یه سری لباسهایی رو جعلی گرفتن، لباسهایی که بازرسای مالیاتی میپوشن، و یک BMW خیلی حرفه‌ای رو هم طراحی کردن شبیه BMW هایی که اونا سوار میشن. و چون میدونستن برنامه‌ریزی کرده بودن حدوداً 10 صبح این ون قراره از یک
بخشی از این اتوبان رد بشه و بیفته توی یک خروجی. اینا دقیقاً دم اون خروجی وای میسن. وقتی که ون وارد میشه اینا هم دنبالش میرن و اون آژیرگردان خودشون رو هم روشن میکنن و به ون علامت میدن که دنبال ما بیا. میبرنش به سمت یک پلی که یه مقدار حالا خلوت‌تر باشه و میزننش کنار. یه خورده سوال جواب میکنن راننده های ون رو و میگن این گزارش شده که یک مورد مشکوک مالیاتیه، شما باید برای اطلاعات بیشتر و یه مقدار مصاحبه کردن با ما بیاید. راننده ها رو سوار بی ام وی خودشون میکنن. یکی از افراد خطر هم میره میشینه پشت فرمون ون. میرن به سمت یک منطقه جنگلی و تا اینجا راننده های ون هیچ کاری نمیتونن بکنن دیگه، چون دستمندم بهشون زدن، خیلی هم حرفه‌ای دارن رفتار میکنن، بدون حتی یک گلوله چلی کردن همه این کارا رو دقیق تونسته بودن انجام بدن و اینها رو پیاده میکنن. حتی گفته شده کیف پولشون رو هم از اینها گرفتن، ولی خب مهم اون 120 کیلو طلایی بود که ارزش تقریبیش حدوداً 1.7 میلیون یورو گفته شده، ارزش گذاری شده و اون رو هم بر میدارن. ماشین رو هم که خاموش کردن و یه کاری میکنن که کار نکنه، سوار ماشین خودشون میشن و فرار میکنن و اون دوتا راننده ون یه مسافت زیادی و فقط مجبور میشن پیاده برن، چون حتی گوشی موبایل و اینا هم نداشتن دیگه، گرفته بودن. اولین ماشینی که رد میشه رو نگه میدارن که فقط زنگ بزنن به پلیس و گزارش بدن، در حالی که اینها بلافاصله خودشون رو از اون منطقه دور کردن و کلا 5 نفر هر کی رفته یه سمت. چند هفته بعد بازرسا و پلیس آلمان یه سرنخهایی پیدا میکنه. 3 تا از عوامل رو شناسایی میکنن. یه دانشجوی 26 ساله ریاضیات، یه تبعی ترکیه‌ای 22 ساله، یه خود همین جیوار که اون موقع 28 سالش بوده تقریبا. میفهمن که این 3 نفر توی بن دارن زندگی میکنن و اقدام میکنن برای دستگیریشون، منتها چون اینها فهمیده بودن و هر کدوم مخفیانه گوشه‌ای داشتن زندگی میکردن، دیگه تصمیم میگیرن طلاها رو بردارن و برن به سمت مسکو. یه مدت توی مسکو میمونن و برای اینکه برن یه جایی که دیگه مطمئن باشن، چون میدونستن پلیس آلمان در به در دنبالشون میگره، مقدار طلا زیاد بود، یک چیز خبری بود، اصلا آبرو حیثیت اون سیستم رو برده بود، باید یه کاری میکردن. و خطر تصمیم میگیره برای اینکه دیگه مطمئن باشه اتفاقی براش نمیفته، خودش رو برسونه به اقلیم کردستان. دیگه اونجا احتمال اینکه مثلا پلیس آلمان بتونه همدستی بکنه، همکاری بکنه کمتره تا یه جایی مثل روسیه. و این نهایتا میره اونجا یه چند هفته ای هم باز پنهانی زندگی میکنه تا میرسه به اواخر فوریه سال بعد، یعنی تقریبا 2 ماه حدودا گذشته، نهایتا ردش رو میزنن. آسایش، سیستم امنیتی اقلیم میفهمن این کجاست و بلافاصله اقدام میکنن، دستگیرش میکنن. تو همون صحبت‌های اولیه‌ای که با این میکنن میگفتن که ما میدونیم تو طلاها رو توی خاک اقلیم خاک کردی، تو فقط باید به ما بگین طلاها کجاست، ما میتونیم کمکت بکنیم. به آلمان میگیم تو مردی، یه سری مدارک و هویتی جدیدم برات صادر میکنیم، تو دیگه بمون اینجا زندگی تو بکن با اون میزان از طلایی هم که بهت میدیم، باقیش هم مثلا بده به ما. و این قبول نمیکنه و تو تمام مصاحبه ها و بازجویی ها و شکنجه های بعدی یک کلمه حرف نمیزنه. توی زندگی نامه ها و مقالاتی که در مورد خطر نوشتن میگن فلسفه زندگیش فلسفه سکوت بود، چون در جواب تمام سوالاتی که میکردن راجع به طلا تا آخرین روزی که زنده بود هیچ وقت هیچ چیزی نگفت. این حدوداً 3 ماه میبرنش توی یکی از مراکز در واقع نگهداری مجرما مال هم آسایش. خودش میگه که یه جایی بود 5 طبقه زیر زمینی، خورد اغراق‌آمیز کلا روایت کرده ولی به هر حال این رو گفته. مثلا میگه ما یه سلولی داشتیم که 6 متر مربع بود و 30 نفر رو اونجا نگهداری میکردن، نمیتونستیم حتی دراز بکشیم. بی خورده حالا اینو هست، ولی به هر حال اون بخشی که شکنجه بدی شده رو اون اعضای سفارت که بعدن رفتن دیدن یه بخش رو واقعا تایید کردن. مثلا میگه ما غرق مصنوعی بود، شوک میزدن، بدنمون رو آتیش میزدن، مثلا میبردن روی وسایل داغ نگه میداشتن طوری که نوک انگشتای ما دیگه شده بود مثل پلاستیک سیاه، کامل سیاه شده بود. برعکس آویزونمون میکردن، کارهای از این قبیل و هیچ وقت من لو ندادم. حتی یه بار یکی از کارمندای سفارت آلمان میاد باش دیدار کنه، 4 تا نگهبان آسایش هم کنارشن، میگه شکنجه نشدی؟ این در حالی که انگشتاش مشخصه میگه نه همه چی عالیه و خیلی خوبه و اینها. و طی این 3 ماه خلاصه نم پس نمیده و اینها توی جامعه آلمانی منتشر میشد و دیگه تبدیل شده بود به یک اسطوره برای اون طرفداران خودش. میگفتن این کد اخلاقی رو درست رعایت کرد، لو نداد،
همکاری نکرد با پلیس و آخرش هم مجبور شدن تحویلش بدن با آلمان. میان با یه هواپیما اینو برمی‌دارن میبرن آلمان. اونجا حالا محاکمه شروع میشه. چند بار این رو محاکمه میکنن طی چند جلسه و این اعتراف هم میکنه به انجام اون کار، نمیگه من نکردم، ولی خب به دادگاه آلمان هم نمیگه اون طلا الان کجاست. اصلا همیشه انکار میکرد و میگه مثلا اطلاعی ندارم، نمیدونم چی شده. و حتی روایت کردن که تو اون دادگاه مثلا دادستانی دائما فریاد میکشیده که بابا الان طلا قیمتش به اوج رسیده، اون میزان طلا خیلی با ارزشه، این یه کاری باید بکنیم، این الان ما رو مسخره کرده، داره به ما میخنده. ولی خب کاری از دستشون بر نیومد، برعکس آسایش که اینو میزدن اینا دیگه اون کارم نکردن و نهایتا 8 سال براش حبس بریدن. گفته شده اون دونالد که به عنوان جاسوس همکاری میکرد رو کلا از محاکمه گذاشتن کنار، چون مشخص شد تومور مغزی داره و اصلا دیگه بیخیال اون شدن و این نوع میفرستن زندان. اینجا دوباره یه بخش دیگه ای از زندگی خطر مشاهده میشه، اینکه یه گوشی رو قاچاق میکنه، گوشی حالا قدیمی رو با خودش میبره زندان، چون فکر که 8 سال قراره اونجا بمونه دیگه، و شروع میکنه به کار روی اون آلبوم دومیه که با تمام وجودش تلاش کرده بود پولش رو جور بکنه دیگه. خب الان هم کسی نمیدونه اون پول طلای کجاست، ولی تو تمام ماهایی که توی زندان راینباخ بود با اون موبایل که تنها دریچه ارتباطش با دنیای بیرون بود، از طریق اون موبایل بیت هایی که براش میساختن رو گوش میکرد، از طریق اون تکست هایی که مینوشت رو میخوند، ضبط میکردن براش و تو تایمایی که حالا میشد دیگه. یک تقویم هم داشت، فقط تو اون تقویم خط میزد، چیز میکشید که مثلا من الان اینو ضبط کردم، فردا اینو میخوام ضبط کنم، برنامه‌ریزیاش رو هم رو اون تقویم انجام میداد و طی ماه‌ها این کار رو ادامه داد. 2012 که تموم داشت میشد، آلبوم NR 415 به یکی از موفقیت آمیزترین آثار زندگی این آدم تبدیل شد. اسم اون در واقع اون شماره زندانی خودش رو گذاشته بود روی این آلبوم و هم حالا ارزش هنری داشته و هم اینکه این تو زندان این کار رو انجام داده بود. خب این هم خیلی باعث میشد ارزش و جذابیتش بره بالاتر برای مخاطبانش. خیلی فروش کرد، عملا امپراتوری موزیک خودش رو از همون تو دل زندان تأسیس کرد و در اوج تعجب 2014 آزادش میکنن، حالا به خاطر رفتار خوب یا هر چیزی آزادش میکنن و در حالی که این پس نداده بود اون طلا رو. میاد بیرون و شروع میکنه روی سومین آلبومش کار کردن، یک برند جدید راه میندازه، تنباکوی قلیان درست میکنه میفروشه، چند تا برند دیگه هم راه میندازه تو حوزه های مختلف، ثروتش رو خیلی بالاتر میبره. بعد هوشمندیش رو نشون میده، اینکه در عین حال که هیچ وقت نم پس نمیداد، سعی میکرد بازاریابی خودش رو هم هی ارجاع بده به اون طلاه. مثلا زیاد طلا نشون میداد تو ویدیوهاش، یه سری سکه های مخصوص زرد کرده بود، سکه های طلا، اونا رو مثلا معرفی میکرد به مخاطباش. همه میدونستن قضیه چیه دیگه، ولی نمیتونستن کاری بکنن علیهش توی اون سیستم قضایی و این روز به روز داشت ثروتمندتر میشد. فیلم های زیادی رو کار کرد، همکاری کرد. خود فاتح آکین سال 2022 فیلم طلای راین رو ساخت و این توی یکی از اون مراسمی که براش گرفته بودن رفت اونجا، طبق معمول همه ازش راجع به طلا فقط میپرسیدن، گفتن که مثلا خطر چی شد طلاه. این خیلی وقتا که جواب نمیداد، تفره میرفت. این بار گفت که اینها طلای من اینجاست و همسرش رو آورد جلوی دوربین، اینجوری مثلا بازی میکرد با سوالها. و کلا راجع به این که با اون طلا چی کار کرد، مهمترین نظری که هست میگن این رو توی ناحیه راینلند پنهان کرده بود و خورد خورد میفروخت، توی حسابهای گوناگون مخفی نگه میداشت و این رو با یه برنامه مشخص صرف تقویت لیبل AON Records میکرد و سایر کسب و کارهاش رو هم همینطوری راه اندازی کرد و به اون روش هایی که خودش میدونست و بلد بود پولشویی میکرد. به هر حال کلی موزیک ویدیو ساخت و کنسرت برگزار میکرد و اینها. خب خیلی روش خوبی بود برای اینکه بتونه پولشویی هم بکنه. و این فرد توی بودن 44 سالگی، در حالی که در اوج شهرت و ثروت و حتی قدرت بود، یک روزی 28 می توی آپارتمانش توی کلن میمیره. خیلی شوکه کننده بود، همین چند ماه پیش اتفاق افتاد. حتی رسانه‌های فارسی هم خیلی بهش واکنش خاصی نشون دادن، چون ناگهانی بود و شروع شد تئوری ها که این رو کشتن، چون برای دشمن زیاد داشت همچین آدمی. ولی تحقیقاتی که کردن دیدن نه، طبیعی بوده، هیچ عامل خاصی نبوده. یه پرونده‌ای در اومد از 2021 که نشون میداد سکته مغزی داشته و طبیعی بوده مرگش. اما مسئله اصلی این بود که عملاً اون
معمای طلا رو برای همیشه با خودش به گور برد، مگر اینکه یک روزی یکی از اون اعضا پیدا بشه یا حتی یه آدم دیگه پیدا بشه و بگه که این 120 کیلوگرم طلا چی شد، اگر که کلش به فروش نرفته باشه تا الان. و این بود ماجرای خطر. مرسی همراه هم بودید. هر سوژه دیگه‌ای که دوست دارید در موردش تحقیق بکنم، کار بکنم رو حتما معرفی بکنید. دمتون گرم. مرسی و فعلا بدرود.